تو اومدی؟ آخ شالم. اینجا چی کار میکنه؟ وقتی داشتم اتاق تمیز میکردم جا موند. به خاطر عارف داری محدودم میکنی، میگی نمیتونم خونه مادرم برم و پیشش بمونم. بعد این نیلو، تو فقط برای عشقت حسودی؟ من نه. برای چی همش میخوای ازم فاصله بگیری؟ وقتی میدونی آخرش باید بیای پیش خودم. چرا مزخرف میگی؟ مزخرف نمیگم. چطور قول ازدواجو به من دادی و داری با شروین زندگی میکنی؟ من هیچ قولی بهت ندادم، قبلا هم برای توضیح دادم. این حرفا رو قبول ندارم. ببین، به حامد بگو یا زندادشو برگردونه یا یه فکر دیگه‌ای بکنه. چرا؟ چون تو دیگه اونجا نمیمونی. علت؟ با وجود علت بزرگی به اسم عارف داری ازم سوال میکنی؟ نمیتونم که به خاطر عارف نرم خونمون و مامانمو نبینم. پس به داداشت بگو نذاره بیاد اونجا. شروین، من نمیتونم همچین کاری بکنم. خودت فکر کن، خونه داداشمه، میل خودشه. باشه. پس دیگه وقتی میری که منم با خط بیام، وگرنه نمیری. وقتی داشت اون آتاشقالا رو نشونت میداد، از حسرتاش میگفت، داشتم دیوونه میشدم. دیگه تحمل ندارم. خودم میدونم شروین، خودمم خوشم نمیاد عارف میاد اونجا، ولی چرا به خاطر عارف نباید برم؟ چون من دارم بهت میگم آیسا، تو چت شده؟ دارم بهت میگم تحمل ندارم. این که نگات میکنه اصلا خوشم نمیاد. یه چیزی میدونم که میگم دیگه، تو نمیری. این چیه؟ تو اومدی؟ آخ شالم. اینجا چی کار میکنه؟ وقتی داشتم اتاق تمیز میکردم جا موند. دفعه بعد حواست باشه، از اینجا برو. این چی میگفت؟ چرا زود فرستادیش بره؟ میخواستم ببینم چه خبره. ببینی چه خبره؟ یعنی چی؟ یه چیز به این کوچیکی رو بزرگش میکنه. چیز به این کوچیکی؟ شاله یه دختر رو روی تختم پیدا کردم، بعد داره میگی یه چیز کوچیکه؟ تو به من شک داری؟ شک ندارم. چیزی که با چشمای خودم دیدم، جوابش رو میخوام. به خاطر عارف داری محدودم میکنی، میگی نمیتونم خونه مادرم برم و پیشش بمونم. بعد این نیلو که همش سرش تو زندگی ماه، بگو نظرت چیه؟ یعنی هیچ مشکلی برات نداره؟ چرا شروین؟ تو فقط برای عشقت حسودی؟ من نه؟ تو به من اعتماد نداری. تو هم به من اعتماد نداری. داری نیلو رو با عارف مقایسه میکنی؟ اون شب داماد مجلسش شده. اینم عروسه شده بود و منتظرت بود. داری مقایسه میکنی. مقایسه نمیکنم. اگه عارف دشمن توه، نیلو هم دشمن منه. خب عذرخواهی کرده، دیگه چی کار کنه؟ تو میتونی بهش اعتماد کنی ولی من نمیتونم.
دشمن اگه دوستم باشه بازم دست از دشمنی بر نمیداره. خودشم الان گفت داشته کار میکرد. میخوام این قضیه رو همینجا تمومش کنم. فقط میگم چیزی که داری فکر میکنی اصلا درست نیست. من فکر نمی کنم. دارم میبینم. این حرف یعنی چی؟ چی رو داری میبینی؟ چی میخوای بگی؟ شادش جا مونده بوده. وایسا دارم حرف میزنم. لیلا باید برگردی خونه. کدوم خونه؟ همون جایی که همش جلوی خانواده تهدیدم میکنی؟ لیلا خواهشاً تمومش کن. بریم خونه. من قرار نیست باهات بیام خونه. خودم قشنگ فهمیدم که جلوی مادر و خواهرت اصلا هیچ ارزشی برات ندارن. این چه حرفیه میزنی؟ لیلا اونا جای خودشون. میدونم که من هیچ اهمیتی برات ندارم. خودم خیلی خوب اینو فهمیدم. وگرنه منو همچین تهدیدی نمی کردی. اونم وقتی قراره همچین اتفاق قشنگی برامون بیفته. یعنی چی؟ داری راست میگی؟ این چیزا رو که دروغ نمیگن. بس چرا تا حالا بهم نگفته بودی؟ دکتر امروز صبح بهم خبر داد. لیلا خواهش میکنم همه رو فراموش کن. اونم الان که همچین اتفاق خوبی افتاده. کدوم اتفاق خوب؟ با این کارایی که با هم کردی داره از این اتفاق خوب گریم میگیره. من شرمنده‌ام. خودم متوجه اشتباهم شدم و بهت قول میدم دیگه اون کلمات از زبونم در نیاد. بهم اعتماد کن. اگه بازم اعتمادمو سلب کردی چی؟ سلب نمیشه. دارم میگم همه رو فراموش کن و آماده شو بریم. میدونی چیه؟ وقتی مامانم این خبر. بازم مامان. خیلی خوب باشه. به خاطر خوشبختی بچم حاضرم برگردم، ولی اگه دوباره تهدیدم کنی پیش تو نمیاد. دارم میگم منو ببخش. لطفاً نکات جلسه‌ای که داشتیم رو برام ایمیل کنید. یه قهوه هم بفرستین. ممنون. از صبح نه زنگی زده نه پیامی داده. معلومه هنوز ناراحته. چطور قول ازدواجو به من دادی و داری با شروین زندگی میکنی؟ من هیچ قولی بهت ندادم. قبلا هم برات توضیح دادم. این حرفا رو قبول ندارم. من باید با تو ازدواج کنم.
اینم از ذهنم بیرون نمیره که شب عروسیمون بود و تو منو منتظر گذاشتی و رفتی. این مشکل من نیست، میفهمی؟ دیوونه شدی؟ حواست هست؟ من حواسم هست، تو باید حواست جمع باشه. ببین، هرچه زودتر باید بیای پیش خودم. نمیتونم تو رو اصلا کنار شروین ببینم. من اصلا نمیتونم تحمل کنم تو توی زندگی یه نفر دیگه هستی و... اینجا چه خبره؟ این کیه؟ ایشون میتونه قشنگ بهتون بگه که من کیم. به من قول ازدواج داده بودن. این چه مزخرفیه دیگه؟ خیلی هم درست میگم. اتفاقا با صدای بلند همه جا جار میزنم. مگه دیوونه شدی؟ از اینجا برو بیرون وگرنه نگهبانو خبر میکنم. ببخشید ولی یه چیزی یادت باشه. سلام مامان. وای خدا، عجب خبر خوبی دادین. دارم عمه میشم. به داداشم زنگ میزنم. چشمتون روشن باشه. بله. خب الو مامان، شروین داره زنگ میزنه، بعدم بهت زنگ میزنم. خداحافظ. الو کجایی خانم؟ از صبح نه زنگی زدی نه پیامی دادی. یعنی انقدر سرت شلوغه؟ نه اینطوری نیست، یکم کار داشتم، بعدش هم داشتم با مامانم حرف میزدم. من دارم عمه میشم. خیلی مبارک عزیزم، خبر خیلی خوبیه. برای تو هم مبارک باشه. چی شده؟ چرا انقدر صدات گرفته است؟ من؟ نه اصلا، خیلی هم خوبم. تو از اینکه نیلو رو رسوندم ناراحت نیستی؟ خودت چی فکر میکنی؟ باید خوشحال باشم؟ بی خیال آیسان، تو چت شده؟ ماشین خراب بود واسه همین رسوندمش. قضیه این نیست. فقط وقتی یه چیزایی رو دوست ندارم، خب دوست ندارم شروین. چرا؟ به هم اعتماد نداری؟ ببین، بحث اعتماد نیست. اگه اعتماد نداشتم با تو پشت تلفنم حرف نمی زدم. من به نیلو اعتماد ندارم. حس میکنم از قصد باهات اینطوری حرف میزنه، منم اصلا خوشم نمیاد. فکر کنم تعصب پیدا کردی. معلومه که متعصبم، چون من زنتم. بخوای نخوای همینه که هست، کاریشم نمیشه کرد. باشه خب متعصب باش، کی گفته نباشی؟ ولی از شوهر نازنینت ناراحت نباش. ناراحت نیستم، فقط برای این پیام ندادم که یه وقت بد و بیراه نگم. پس یعنی امروز باید خیلی منت تو میکشیده. یه چیزی تو همین مایه ها. قضیه خطرناک شد. فکر کنم از این به بعد باید ازت بترسم. هر مرد شریفی باید از زنش بترسه. باشه بهش فکر میکنم. فعلا یه فکری کن شامو بریم بیرون. کجا بریم؟ امشب نمیخوام برم بیرون. چرا؟ امشب چه خبره؟ چون حوصله ندارم. خب داشته باش. چقدر طول میکشه حوصلت بیاد سر جاش؟ فکر نکنم حوصلم بیاد سر جاش. اصلا دلم نمیخواد. بازم فکر کن. زنا همچین فرصتهایی رو از دست نمیدن. آره ولی من از دست میدم. باشه شب که اومدم حرف میزنیم. آیسان؟ کاری نداری؟ نه ندارم. راستش یه لباس گرفتم، یه بولیزه، ولی انقدر سایزش بده که باید برم پسش بدم. حوصله داری که با هم بیای؟ الان؟ آره. چطور مگه؟ نه آخه الان دیگه شروین میرسه. خب تا قبل از اینکه شروین بیاد با هم دیگه برمیگردیم. بیا دیگه، خواهش میکنم. لباسمو خیلی گرون گرفتم، ضرر میکنم. باشه بریم؟ پس برم کیفمو بیارم. باشه؟ منم کیفمو میارم.
دنبال کسی هستی؟ آره، آیسان تو اتاق نیست. جایی رفته؟ خونه نیست. با نیروانا رفتن خرید کنه. رفته خرید؟ خیلی وقتی که رفتن. آبی تو هیچی نگفت؟ حتما یادش رفته. لباس تو که عوض کردی دیگه اینجا چی میخوای؟ آخه لباساش خیلی قشنگن، نمیخوام از دست بدم. حالا بعداً میایم خرید. یه لباس ببینم زود الان دیگه میرسیم. زود برمیگردیم. بیا ببین کدومشون قشنگ‌تره بخریم. وای این خیلی بهت میاد. نه حوصله ندارم. یه لحظه بیشتر طول نمیکشه. برو یه تن بزن. آخه خیلی دیر شده. الان میریم خونه. اینو بده من. برو. باشه کیفمو نگه دار. بدش من. الو، کجایی تو؟ کجا موندی؟ چرا هنوز نرسیدی؟ من این بالا رو نگاه کن. بودو زود بیا بالا. بودو بیا. بیام تو؟ بیا. برای خودم چای درست کردم. گفتم برای تو هم بیارم. چای؟ چرا زحمت کشیدی؟ به مستخدم میگفتی. خودم دوست داشتم. ممنون. بشین. انگار خیلی از رفتن آیسان ناراحتی. نه اینطوری نیست. باید بهت خبر میداد بعد میرفت، یا حداقل یه زنگ میزد. تو خیلی مراقب اونی، ولی انگار اون اصلا حواسش به تو نیست، وگرنه باید یه خبری میداد. اینطوری نیست. همینطوری گفتم حالا که رفته اقلا یه زنگ میزد. شاید فکر کرده نیازی نیست. نیروانا، این لباس قشنگ سایزمه. ببین آیسان، منم میخوام این لباس رو بپوشم. بیا وسایلتو بگیر دستت. پس یه کاری کن، عجله کن، خیلی وقت نداریم. آره الان میام. آقا من این لباس رو میبرم. سلام آیسان، چطوری؟ تو؟ چی شد؟ چرا تعجب کردی؟ بهت که گفته بودم نمیتونم بدون تو زندگی کنم. ببین عارف، من اصلا علاقه به این حرفا ندارم. اینو ببین چقدر بهت میاد. برای چی همش میخوای ازم فاصله بگیری؟ وقتی میدونی آخرش باید بیای پیش خودم. چرا مزخرف میگی؟ مزخرف نمیگم. چطور قول ازدواجو به من دادی و داری با شروین زندگی میکنی؟ من هیچ قولی بهت ندادم. قبلا هم برات توضیح دادم. این حرفا رو قبول ندارم. من باید با تو ازدواج کنم. اینم از ذهنم بیرون نمیره که شب عروسیمون بود و تو منو منتظر گذاشتی و رفتی. این مشکل من نیست، میفهمی؟ دیوونه شدی؟
حواست هست؟ من حواسم هست. تو باید حواست جمع باشه. ببین، هر چه زودتر باید بیای پیش خودم. نمیتونم تو رو اصلا کنار شروین ببینم. من اصلا نمیتونم تحمل کنم تو توی زندگی یه نفر دیگه هستی و... اینجا چه خبره؟ این کیه؟ ایشون میتونه قشنگ بهتون بگه که من کیم. به من قول ازدواج داده بودن. این چه مزخرفیه دیگه؟ خیلی هم درست میگم. اتفاقا با صدای بلند همه جا جار میزنم. مگه دیوونه شدی؟ از اینجا برو بیرون وگرنه نگهبانو خبر میکنم. ببخشید. ولی یه چیزی یادت باشه، حین سایه دنبالتم، ولت نمیکنم. آیسان این کی بود؟ نمیدونم کی بود، حرفای عجیبی میزد ولی خیلی راحت باهات حرف میزد. دیوونه بود. باشه ولش کن، از اینجور آدما زیاد پیدا میشن. تو رو که اذیتت نکرد ها؟ نه. باشه ببین چی میگم. نمیخواد چیزی به شروین بگی، ممکنه که ناراحتش کنی. چرا آخه شروین باید بدونه چجور آدمای اینجاها پیدا میشن. ببین خبر داشتن یه چیز دیگه است، ولی اینکه بفهمی یه غریبه به زنت داره اظهار علاقه میکنه یکم فرق میکنه. آخه تو خیلی معصومی. میدونی قبلا فرق داشت ولی الان دیگه شوهر تو و شوهرها این چیزا رو تحمل نمیکنن. آره کاملا درست میگی. بهتره دیگه این مسئله رو کش ندیم. باشه عجب گیری کردیم ها. چای تو بخور، سرد میشه. باشه میخورم. چی شده شروین؟ کی پیام داد؟ این مرد کنار آیسان کیه؟ تو میشناسیش؟ الو. بهت که گفته بودم آیسان میخواد با من ازدواج کنه، ولی تو به زور خودتو بینمون جا دادی. تا حالا به این فکر کردی که چطوری هر جا آیسان هست منم خودمو میرسونم بهش؟ یه بار اتفاقی میشه، وقتی هی پیش بیاد دیگه اتفاقی نیست. ولی حیف، اصلا حرف منو نمیفهمی. باشه، آیسانو قبلا هم زیاد میدیدمش. قرارای قبلی رم همشو واسط فرستادم، با چشمای خودت هم دیدی، بعدش هم راستی دیدیشون پاکشون کن. دلم نمیخواد این عکسای آیسان جونم تو گوشیت باشه. اگه با دیدن همه این عکسا بازم میخوای بین من و آیسان قرار بگیری اصلا اشکال نداره. من و آیسان قراره بازم همو ببینیم. اگه دوست داری بازم برات میفرستم. باشه؟ فعلا.
چی شده شروین؟ کی زنگ زده؟ نباید به کسی چیزی بگی، حتی به خود آیسان. باشه، حال خودتو ناراحت نکن. خواهشاً آروم باش. فعلا یه فکری کن، شامو بریم بیرون. کجا بریم؟ امشب نمیخوام برم بیرون. چرا؟ امشب چه خبره؟ چون حوصله ندارم. باز فکر کن، زنها همچین فرصتهایی رو از دست نمیدن. آره، ولی من از دست میدم. باشه. سلام علیکم. تو کی اومدی؟ دیر اومدم. ما هم خریدمون خیلی طول کشید. تو که حوصله نداشتی بعد رفتی خرید؟ آره، اصلا حوصله نداشتم برم بیرون، ولی نیروانا انقدر اصرار کرد مجبور شدم برم. منم اصرار کردم. وقتی حوصلت اومد سر جاش یه زنگ به خودم میزدی، با هم میرفتیم. نمیخواستی با من بری؟ چرا فکر کردی نمیخوام با تو برم بیرون؟ جواب اینو خودت بهتر میدونی. ناراحت شدی؟ واسه چی ناراحت بشم؟ کی اومده بود تو اتاق؟ کی چای خورده؟ نیلو اومده بود. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.